بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم بلغ مولاي صاحب الزمان صلوات الله عليه عن جميع المؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض ومغاربها وبرها وبحرها وسهلها وجبلها، حيهم وميتهم، وعن والدي وولدي وعني من الصلوات والتحيات زنة عرش الله ومداد كلماته ومنتهى رضاه وعدد ما أحصاه كتابه وأحاط به علمه. اللهم إني أجدد له في هذا اليوم وفي كل يوم عهدا وعقدا وبيعة في رقبتي. اللهم كما شرفتني بهذا التشريف وفضلتني بهذه الفضيلة وخصصتني بهذه النعمة، فصل على مولاي وسيدي صاحب الزمان واجعلني من أنصاره وأشياعه والذابين عنه، واجعلني من المستشهدين بين يديه طائعا غير مكره في الصف الذي نعدت أهله في كتابك، فقلت صفا كأنهم بنيان مرصوص على طاعتك وطاعة رسولك وآله عليهم السلام. اللهم هذه بيعة له في عنقي إلى يوم القيامة. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين، سيما بقية الله في الأرضين، واللعن على أعدائهم إلى يوم الدين.
چون پیش آمده فاطمیه هست، اسلام وابسته به سید الشهداست و عاشورا. و شعائر حسینیه همانه که در اربعین گفتیم بدون کم و کاست. مناقشه در شعائر حسینیه خیانت به اسلامه، چون اسلام قائم به عاشوراست و عاشورا قائم به این شعائر. اما نسبت به فاطمیه همون طوری که اسلام و خاتم النبیین وابسته به سید الشهداست، مذهب و امیر المؤمنین وابسته به صدیقه کبراست. تضعیف شعائر فاطمیه خیانت به مذهب و جنایت به امیر المؤمنین. چون شماهایی که در این بحثید قسمت عمده‌ای نخبه فضلاء قمید، هم از ممالک مختلف هم از بلاد مختلف ایران در اینجا جمع شدید، از نظر عقلی و علمی نه نظر احساسی باید عظمت فاطمیه را درک کنید و به بلاد خودتون منتقل کنید که هر کس به این مذهب حق و به اون کسی که به او نبوت تمام انبیا و رسالت تمام مرسلین و دین خدا کامل شده، الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. اون کسی که کمال دین به اوست، تمام نعمت به اوست، اسلام مرضی خدا وابسته به اوست، خود او باد وابسته به فاطمه زهراست. و این مطلب بسیار مهمه. عامه از اعیانشون و همچنین خاصه از نخبه علمایشون این روایت رو نقل کردن
و متن حدیث رو باید دید و دقت کرد. روایت منتهی می شود به جابر بن عبدالله انصاری، اعیان علما عامه حتی مثل زمخشری و رجال شیعه مثل شیخ صدوق این روایت رو نقل کردند. قال جابر بن عبدالله سمعت رسول الله صلی الله علیه و آله یقول لعلی بن ابی طالب علیه السلام قبل موته بثلاث، 3 روز قبل از رحلت این کلمات رو فرموده. در کیفیت تعبیر اهل دقت و نظر تأمل کنن. سلام علیک یا ابا الریحانتین اوصیک بریحانتی من الدنیا. این جمله است که محیر العقول. فعن قلیل ینحد رکناک والله خلیفتی علیک. عن قلیل 2 رکن تو منهدم میشه، ولی خدا خلیفه من است بر تو. چون این مصیبت اخبارش کمرشکن بود، برای امیرالمؤمنین تسلیت داد به جمله دوم که والله خلیفتی علیک. فلما قبض رسول الله صلی الله علیه و آله قال علی علیه السلام هذا احد الرکنی الذي قال لي رسول الله صلی الله علیه و آله. فلما ماتت فاطمه علیها السلام قال علی علیه السلام هذا الرکن الثانی الذی قال رسول الله صلی الله علیه و آله. شرح این حدیث در این مختصر نمی گنجه، ولی چون شما
در این بحث به مراحل عالیه علم رسیده اید ما اشاره می کنیم و خودتون بعد تأمل کنید. رکن یعنی چه؟ هر جزء واجبی قیداً تقیداً دخیل در اون واجبه. به فوت اون جزء به ضرور کل منتفی میشه. این خاصیت جزئیته. پس به رفتن یک جزء تمام این کل به هم میخوره، ولی فرق جزء با رکن چیه؟ افتراق در این جهته اون جزء بدل داره و به وسیله بدل جای مبدل پر میشه. لذا اگر سوره در نماز فوت شد فاقد سوره میشه بدل تنزیلی به حکم قاعده لا تعاد جبران ما فات میشه. اما اگر نوبت به رکن رسید خاصیت رکن اینه که دیگه بدلی براش نیست، منهدم میشه بالمره و اون از دست رفته جایگزین نداره. عقد مستثنا و مستثنا منه لا تعاد حقیقت رکن را روشن میکنه. وقتی حقیقت رکن اینه، اولا باید دید اون کسی که به این رکن متکیه او کیه. تا او شناخته نشه رکن او شناخته نمیشه. برای این که ما فاطمه زهرا رو بشناسیم و فاطمیه را به اون اندازه میسور که در خور ماست نه در شأن او احیا کنیم، باید حقیقت رکنیت صدیقه کبری روشن بشه. و این مسئله عویسه و این حکمت عالیه به این سادگی درک نمیشه. باید دید امام ششم
از او باید گرفت. اینجا جایی نیست که کلام حکیمی فیلسوفی فقیهی مطرح باشه. باید دید رأس مذهب لسان الله ناطق، اون کسی که اسمه عند اهل السماع الصادق. او در این زمینه چی میگه؟ وقتی مقابل قبر امیرالمؤمنین ایستاد، زیارت کرد اون حضرت را. در این زیارت 3 قسمته. یک صلوات، یک سلام، یک شهادت. باید دید چجور بر او صلوات از خدا خواست. این یک. چجور به او سلام کرد. مرحله آخر چجور شهادت داد. یک کتاب شهادات رو باید ورق بزنی تا بفهمی این شهادت از همچه شاهدی یعنی چه. اما سلسله بحث ما از هر قسمتی تکه‌ای را به طور اشاره میگیم. اللهم صل، این بیان جعفر ابن محمد که همه فقها، همه حکما باید دقت کنن ببینن در جمله به جمله چیه. اللهم صل علی امیر المؤمنین عبدک المرتضی و امینک الاوفی و عروتک الوثقی. مضاف ها رو دقت کنید، مضاف الیه را هم دقت کنید. بعد ببینید در این اضافه چه قوقاییه. و عروتک الوثقی و یدک العلیا و جنبک الاعلی و کلمتک الحسنی و حجتک علی الوری و صدیقک الاکبر و سید الاوصیا و رکن الاولیا و عماد الاصفیا. این مرحله اول. مرحله دوم السلام. اون صلواتش بود نمونه‌ای، این سلامشه. السلام علی اسم الله الرضی و وجهه المضیء و جنبه القوی. السلام علی نور الانوار
و سلیل الاطهار و عناصر الاخیار. این هم سلامش. اما شهادتش که قوقاست، شهادت اون هم شهادت از جعفر ابن محمد و اشهد انک جنب الله. شهادت میدهم تو جنب اللهی. این کلمه اشاره است به اون آیه ان تقول نفس، اون روزی که همه انبیا داده با نفسا میزنن، اون روزه که ان تقول نفس یا حسرتا. مورد تحسر چیه؟ اون حسرت فی جنب الله. شهادت میدهم تو همون جنب اللهی که هر نفسی در اون روز حسرت میخوره به اون تفریطی که نسبت به تو کرده. شهادت میدهم تو باب اللهی. اون خانه درش منحصر به تو. شهادت میدهم تو حبیب اللهی. ختم کلام شهادت میدهم تو وجه اللهی. کل من علیها فان و یبقی وجه ربک. همچه کسی چنین اعجوبه‌ای که عقل، علم، درک، فکر، همه مشاعر از انوار عظمت او که نمونه ایش در این کلمات بود غائب و خاسره. اون وقت یک همچه موجودی رکن وجودش، نقطه اتکایش، عماد هستیش فاطمه زهراست. اینجاست که باید فهمید زهرا کیه. کو کسی که فهمیده باشه. یک جمله در کلمات حضرت بود و اون جمله اینه: و سید الاوصیاء و رکن الاولیاء. امیر المؤمنین کیست؟ رکن اولیاء. اولیاء کیند؟ که او باز رکن اونهاست. اینا رو بفهمید، خوب درک کنید. اولیاء اونهایی هستند که نص قرآن الا ان اولیاء الله
لا خوف علیهم ولا هم یحزنون. تمام عالم بدون استثناء همه مبتلان به دو آفت، یکی ترس، یکی حزن. ترس از چه؟ از این که اون چه دارم نبازم. حزن از چه؟ از اون چه ندارم چجور به او برسم. همه در این بین الخوف و الحزن گرفتارم. حالا کسانی که به مقامی رسیدن که لا خوف علیهم ولا هم یحزنون، اینها کیانند؟ این در قرآنه، اما مفسر قرآن خاتم پیغمبرانه. او در بیان این اولیا بیانش اینه: اولیاء الله کسانی هستند که نظروا فکان نظرهم عبره، سکتوا فکان سکوتهم ذکرا، نطقوا فکان نطقهم حکمه، مشوا بین الناس فکان مشیهم برکه. نظر اونها عبرت، مشی اونها، قدم اونها برکت، سکوتشون ذکر، نطقشون حکمت. اگر آجال مکتوبه الهیه بر اونها نبود لم تقر ارواحهم فی ابدانهم طرفة عین شوقا الی الثواب و خوفا من العقاب. این اکسیر احمر که کجا پیدا میشه؟ اینها همگی من الاولین و الاخرین رکنشون امیرالمؤمنین. حالا اون کسی که خودش رکن تمام اولیاء خداست باید دید رکن او کیه؟ رکن او هم فاطمه زهراست. اینه که صدیقه کبرا رو شناخته، که فهمیده فاطمه زهرا کیه. به قدری ساحت بلنده، به قدری مقام منیعه که حتی در عالم بقا هم درک نمیشه زهرا کیه. پرسید از امام ششم چرا فاطمه زهرا نامیده شده؟ جواب داد چون قصری خدا
برای او ساخته. اون قصر نه از طرف بالا متصل به جاییه، نه از این طرف اتکا به استوانه‌ای داره. فقط اون قصر معلق به قدرت پروردگار. 100,000 باب داره، بر هر بابی 1000 ملکه. این قصر اون اندازه با اهل بهشت فاصله داره که همون طوری که اهل زمین به کوکب دری به آسمان نگاه میکنن، اهل بهشت به قصر او اینجور مینگرن. این سر اسم زهراست. این گوهریه که ستاره درخشان تمام اهل بهشته. و همچه کسی رفت از این دنیا. چه جور از این دنیا رفت؟ اگر کسی میخواهد بفهمد، نمونهش اینه. گفت یا رسول الله لقد ترجعت الودیعه و اخذت الرهینه و اخلصت الزهرا. امانتی را که کسی میگیره، ان الله یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اهلها. این ودیعه‌ای بود که از پیغمبر گرفت، اما نگفت برگردوندم، گفت یا رسول الله برگردونده شد. هرچه هست در این صیغه های مجهوله. و اخذت الرهینه، اون جمله‌ای که کمر شکنه، گفت و اخلصت الزهرا، زهرا ربوده شد. جایی از بدنت شکسته شده، اگر استخوان انگشت بشکنه، چه حالی دارید؟ حالا اگر استخوان سینه بشکنه، وقتی استخوان سینه نفس نمیشه، 95 روز 3 روز بعد از پیغمبر استخوان سینه شکست. 90 روز
رود رود هر نفسی که کشید. جون داد نه یک مردنه، در هر نفسی جون دادنه. وقتی آمد کنار بستر پیغمبر، سنی و شیعه نوشتند چه جور آمد با اون مشی که مشی پیغمبر بود. با اون حال آمد، اما وقتی به پیغمبر تحویل داد کان کل خیال، یعنی بدنی نبود شبحی بود. گفت یا رسول الله فاستخبرها الحال، خودت از او استخبار کن، خودت از او سوال کن. خواست بگوید یا رسول، اون چه کشید به من هم نگفت، تو خودت از او بپرس که بر او چه گذشت. ستنبئک ابنتک. در این جمله فکر کنید، حق فاطمیه را ادا کنید. ای مردم ایران، ای کسانی که رهین منت بعثت پیغمبرید، چه سنی چه شیعه، همه باید اجر رسالت رو بدن. قل لا اسألکم علیه اجرا الا المودة فی القربی. روز سوم جمادی الثانیه برای این که اجر رسالت داده بشه، به اقرب به خاتم انبیا اظهار مودت بشه، باید مملکت یک پارچه یا زهرا بشه. در مقابل اون جنازه‌ای که نیمه شب اون جور زیر خاک رفت، باید اون روز هر کس دل به علی ابن ابی طالب داره، اون چه در توان داره انجام بده. این وظیفه شاعر فاطمیه است. تضعیف شاعر فاطمیه تضعیف مذهب، سبک شمردن شهادت صدیقه کبری، استخفاف به امیرالمؤمنین، کوتاهی تقصیر به حق خاتم النبیین، خاتمه کلام، صاحب عصر، ولی وقت، امام زمان از شما انتظار داره که برای اون بازوی ورم کرده، اون پهلوی شکسته، اون قبر مخفی، اون جنازه نیمه شب دفن شده، اون چه در قدرت دارید کار کنید.